آیا یادگیری موسیقی محدودیت سنی داره؟ سلام من سیامک رزوی هستم و شما در حال تماشای ویدیو شماره صفر یک هفت از سری ویدیوهای دوره جامعه آموزش پیانو هستیم سوالی که این جلسه میخوایم بررسی کنیم اینه که آیا یادگیری موسیقی محدودیت سنی داره یا نه؟ اگه این اولین ویدیو یکی از این سلسله درس دارین تماشا میکنین پیشنهادم اینه که از ویدیو شماره 011 یکی یک که جهت معرفی این دوره آموزشی شروع کنید آیا تو هر سنی میشه پیانو زدن رو یاد گرفت؟ مطمئنا همه این شانس رو نداشتن که از دوران کودکی شروع به یادگیری یه ساز بکنن و احتمالا خیلی ها تو ذهنشون رویای نواختن یه ساز رو پرورش میدن اما به دلیل شک و تردیدی که دارن هیچ وقت اقدام نمیکنن در نتیجه این سوال یکی از سوالاییه که ذهن خیلی رو مشغول کرده آیا ساز زدن محدودیت سنی داره با من باشین تا جواب این سوال رو هم بررسی بکنیم جواب این سوال مثل سوال قبلی یه جواب ساده بله یا خیر نیست بلکه وابسته به بسیاری از چیزاست اجازه بدین اول از همه این موضوع رو روشن کنم این اعتقاد عمومی که کودکان سریعتر یاد میگیرند دیدگاهیه که چندان هم پشتوانه علمی نداره و فقط یک دیدگاه رایج در سطح عمومیه بیاین این موضوع رو با یه مثال بررسی کنیم دو نفر رو در نظر بگیرید اولی سواد خوندن و نوشتن نداره نمیتونه مدت زیادی تمرکز کنه و زود خسته میشه حافظش به طور کامل شکل نگرفته حق انتخاب زیادی هم نداره و فعلا با مفهوم علاقه و رویا چندان آشنا نیست فرد دوم از تحصیلات علمی برخوردار دارای قدرت انتخابه، تمرکز کردن به مدت طولانی براش کار چندان سختی نیست و در زندگی به دنبال علایقشه و در مورد علایقش روی پردازی هم میکنه به نظر شما اگه بخوایم یه مطلب جدید رو به یکی از این دو نفر یاد بدیم کدوم یکی زودتر یاد میگیره معلومه که نفر دوم خصوصیاتی که من برای فرد اول مردم بسیار منطبق با خصوصیات یک کودک 5 6 سال است در حالی که خصوصیات فرد دوم بیشتر شبیه خصوصیات یک فرد بالغه بر اساس این مثال ما میتونیم نتیجه بگیریم که یک بزرگسال طبیعتا باید سریتر یاد بگیره پس چرا فکر میکنیم که یک کودک سریعتر یاد میگیره اگه بخوایم واقعیت رو ببینیم بله در دنیای واقعی کودکان بهتر یاد میگیرن اما این به دلیل سن کمشون نیست حدسم اینه که کمی سردرگم شده باشین ولی نگران نباشین پس از شنیدن همه مطلب موضوع براتون شفاف میشه بیاید با یک مثال عینی موضوع رو بررسی بکنیم مثلا در آموزش زبان همه معتقدند که کودکان سریعتر یاد میگیرند اما کسی مدت زمانی که یک کودک اختصاص میده به یادگیری رو لحاظ نمیکنه برای مثال کودکان برای یادگیری زبان مادری دو سال اول زندگی رو به دقت گوش میدن از سال دوم شروع میکنن با کلمات آزمون و خطا کردن ترسی از اشتباه ندارند و به راحتی همه چیز را امتحان میکنند از سال سوم کم کم تسلط پیدا می و در سال چهارم زبان مادری رو کامل یاد می گیرن. اما یه فرد بزرگ ساز زمانی که اقدام به یادگیری زبان جدید میکنه از خودش انتظار داره تا در عرض چند ماه اون زبان رو یاد بگیره. از طرفی شاید روزی بیشتر از یه ساعت هم صرف یادگیری نمیکنه. در حالی که کودک مثال ما هر روز نزدیک 16 ساعت در حال گوش کردن به زبان جدید حالا شما به من بگید اگه یه بزرگ سال برای مثال خود شما هر روز 16 ساعت و به مدت دو سال به یه زبان دیگه گوش بدین آیا اون زبان رو یاد میگیرین یا نه؟ اگه یه سال اختصاص بدین که هر روز بدون ترس از اشتباه هر جمله‌ای که به ذهنتون میاد رو در اون زبان ایجاد بکنید آیا پس از یه سال شما به راحتی به اون زبان حرف میزنید یا نه نتیجه این که تفاوت بزرگسالان و کودکان در روی که نسبت به یادگیری موضوع جدید دارند کودکان با شگفتی تمام بدون در نظر گرفتن نتیجه مدت زمان زیادی رو صرف موضوع می کنند اما بزرگ سالها دوست دارن با صرف زمان کم سریع به هدف برسند و اکثرا هم از تیر کردن مسیر لذتی نمیبرند. فکر میکنم که تا حدودی تونستین جواب مورد نظر رو پیدا کنیم بله در هر سنی میتونیم ساز بزنیم اگر که روی کردمون همراه با شوق و ذوق بچگانه باشه و از مسیر لذت ببریم حالا اگه بخوام همین مطلب رو به صورت دقیقتر شفاف سازی کنم باید این رو هم اضافه کنم که تا انتهای سطح چهار بزرگ سالان در صورت تمرین منظم بسیار سریعتر از کودکان پیشرفت میکنند اما از سطح پنج به بعد سرعت پیشرفت بچه ها بیشتره دلیل این موضوع محدودیت جسمی بزرگ سالان و انتاف پذیری ازولانی کودکانه در نتیجه اگر یک کودک و یک بزرگسال به طور همزمان شروع به یادگیری ساز پیانو با متد یکسان و ساعات تمرین یکسان بکنن برای مثال فرد بزرگسال در عرض دو سال به انتهای سطح چهار میرسه ولی کودک در عرض سه سال به این سطح میرسه از طرفی کودک در عرض دو سال از سطح چهار به سطح شیش میرسه اما برای فرد بزرگسال این شاید بیشتر از چهار سال زمان ببرد چون انعطافپذیری جسمی کودک در سطح 6 بسیار کمک کننده است حالا یک نکته جالب براتون بگم بسیاری از قطعات رویایی ذهن شما به راحتی با سطح چهار قابل نواختنه و چه بسا پس از رسیدن به سطح چهار دیگه احساس نیازی به ادامه راه نداشته باشید پس پیشنهاد من اینه که رویاتون را عملی کنید همین امروز شروع به یادگیری ساز رویاهاتون بکنید و فارغ از نتیجه و زمان مثل یک کودک از طی کردن مسیر لذت ببرید و اجازه بدین که باقی تصمیمات در طول مسیر گرفته بشه مطمئن باشین که مدت زمان زیادی نمیگذره که از خودتون به خاطر این تصمیمی که گرفتین و اقدامی که کردین ممنون خواهید شد اگر این مطلب براتون مفید بود لطفا با لایک ویدیو و سابسکرایب کردن کانال احساستون رو به من اعلام بکنید همچنین نظرات و سوالاتتون رو برام کامنت کنید